سلام به همه دوستان عزیزم. امیدوارم هر کجا که هستید خوب و خوش و سلامت باشید مثل همیشه عزیزم. دوستان عزیزم اومدیم شهر زیبای لاهیجان یکی دو تا ویدیوی خوب براتون تهیه کنیم و چند تا جای دیدنی داره که با هم بریم و به اتفاق ببینیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. اگه از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشیم که کانال ما رو لایک و سابسکرایب کنید و به دوستان خودتون هم معرفی کنید. نظرات خودتون رو برای ما در مورد این ویدیو حتما بذارید. خیلی خوشحال میشیم که بتونیم رضایت خاطر شما رو جلب کنیم. عزیزان میخوایم بریم به بام سبز لاهیجان و یک مجموعی داره به نام بام سبز که بالاترین نقطه تو این قسمت شهر لاهیجان هست و جاهای دیدنی داره. امیدوارم که خوشتون میاد. به اتفاق میریم تلکابین لاهیجان رو با هم میبینیم، اون بالا بالاهاش میریم و یکی از جاهای دیدنی شهر لاهیجان هم میریم به اتفاق میبینیم. این جای دیدنی هم سد خاکی سقالکسار هست که فکر میکنم که عزیزان خوشتون بیاد. بریم این ویدیوهای زیبا رو ببینیم. ارتفاع نداره، تو میترسی بیفتی زمین ولی زیاد بالا نیست. 210 متر. میگه از تکان دادن میکنیم جدا خودداری نفر. باغ داره؟ دیگه بعد نمیگردیم که تمام شد.
Biz de olursa. عکاسی محلی